حضرت شب همراه صدیق اکبر همراه دوست داشت، در میان قبیله ها گشت گذار میکرد. این در ماه حج بود، در موسم حج قبیله ها از تمام نیم جزیره عربستان به خاطر زیارت خانه خدا آمده بودند در موسم حج و حضرت هم همین فرصت غنیمت میدانست. اگر چند بعضا سخنهای قبیح ناشایسته میشنید، اما لحظه ساعت دعوت خیش را، تبلیغ خیش را قطع نکرده است. شب آمدن ناخواست به گوششون صدای یک چند نفر رسید. حضرت به ابوبکر صدیق گفت بیا نزدیکتر رویم، این مردمی شب زنده دار هستند که انشالله شخصای صالحند. آمدن 6 جوان یثربی در عقبه نزدیک به همون جمرات، جایی که سنگ شیطان سنگ میزنن، نشسته و با هم صحبت داشتن. حضرت صلی الله علیه و سلم نزدشون آمد، گفت السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. در جواب گفتن و علیکم السلام. چه سلام زیبایی، بسیار سلام عجیب، ما چنین سلامی را تا هنوز نشنیده بودیم. حضرت صلی الله علیه و سلم گفت من پیغمبر و فرستاده خدا محمد صلی الله علیه و سلم هستم، از جانب خداوند به سوی شما مبعوث شدم. الحال اسلام براتون عرضه میکنم، اگر خداوند هدایت تو کنه اسلام قبول میکنه، اگر در ضلالت گمراهی که مانده خیلی توکل تو به خدا. و وقتی که حضرت صلی الله علیه و سلم از قرآن آیه چند خواند، وقتی که از اسلام سخن گفت، اگه شما تصور کنید که یک قاری خوش صدا قرآن تلاوت میکند، آب و ادا میشیم. از زبان پیغمبر صلی الله علیه و سلم شنیدن قرآن چقدر لذت دارد. دیگر به حد شیفته شدن، گفتن چی گوییم که مسلمان شویم. حضرت کلمه را براشون عرضه داشت، اشهد ان لا اله الا الله و اشهد ان محمدا عبده و رسوله. و این 6 نفر به یگان اندیشه کلمه شهادت به زبان راندن. اینها کیها بودن؟ مسلمان ها باید نام قهرمان های خدا بدونن، تاریخ قهرمان های خدا بدونن. این 6 جوانی حضرب، جوانی صالح، اسعد ابن زراره، عوف ابن حارث، رافع ابن مالک، قطبه ابن عامر، عقبه ابن عامر و جابر ابن عبدالله ابن رئاب. جابر ابن عبدالله ها زیادتاً برای همین نام باباشم گفتم. همین 6 نفر بودن. وقتی که ایمان آوردن گفتن یا رسول الله، ما قوم را در مدینه ترک کرده و به زیارت خانه خدا آمدیم که در جان همدیگر تشنه هستند، در خون همدیگر تشنه هستند. هر سال بین ما جنگ جدال می شود، بهترین جوانان به قتل می رسد و مردم بسیار بسیار آشفته هستند. الحال با آمادگی برای جنگ دیگر دارند. اگر خداوند توسط تو همین جنگ خونریزی ها را قطع سازد و اگر این مردم اوس خزرج که اصلشون بگیریم از یک پدر و مادر هستند، از یک قوم قبیله خارج شدیان، اگر اینا اصلاح شوند و بینش صلح و دوستی و مودت برقرار شود، بزرگترین کار می شود. قسم به خدا. حضرت صلی الله علیه و سلم گفت چی جای اوس خزرج؟ من مبعوث بر آن گشتم که تمام مردم عالم در صلح، در دوستی و در محبت، در مودت زندگی کنند. ولی اوس خزرج دو قبیله خردته کن. به همین طریق 6 نفر جوان از یثرب در سال 11 بعثت که شاید به سال 619 میلادی موافقت کند اسلام آوردند. سال آینده یعنی که در سال 12 بعثت که برابر به سال 620 میلادی است، 620 میلادی ماه ایول تابستان بود. الکی در همون موضعی که با پیغمبر صلی الله علیه و سلم وعده کرده بودند 12 نفر جمع شدند. از او 6 نفری پیشینه 5 نفر شد. فقط جابر ابن عبدالله ابن رئاب نتوانسته بود اون سال به حج بیاید. 5 نفرش بدن و 7 نفر دیگر
با این 5 کس همراه شده بودند. معاذ ابن حارث، زکوان ابن عبدالقیس، ای بچه کمانده اسپانیا و گولندیا را 12 دیگره که دیاد تو میگیره. آخه یا قهرمانای اسلام چی مشکلی داره ایرا دیاد گرفتن؟ دیاد بگیره بچه ها. خوب گفتیم معاذ ابن حارث، زکوان ابن عبدالقیس، عباده ابن صامت، یزید ابن ثعلبه، عباس ابن عباده، ابوالهیثم ابن تیهان و عویم ابن سعیده. همین دو نام آخرش مشکل ترن نه؟ ابوالهیثم ابن تیهان و عویم ابن سعیده. همین دو نفر از قبیله اوسن. 10 نفری باقی مانده کلگی از قبیله خزرج. اگه ببینه شرافت دعوت پیغمبر صلی الله علیه و سلم، شرافت اسلام که باری اول اوسی ها و خزرجی ها در یک معرکه نشستند با رسول خدا صلی الله علیه و سلم بیعت کردند، ایمان آوردند. این باری اول بود. دو دشمنای غدار خونخوار در یک جا جمع آمدند. این شرافت اسلامی بزرگ است. و از پیغمبر صلی الله علیه و سلم درخواست نمودن که یا رسول الله، یک نفر از مقری قاری های قرآن نزد ما بفرست، همراه ما به مدینه رود تا اینکه مردم یثرب، مردم مدینه را به اسلام دعوت کنیم. حضرت صلی الله علیه و سلم از میان صحابگانش اندیشه کرد و مصعب ابن عمیر عبدلی را اختیار کرد. مصعب ابن عمیر یکی از جوانترین صحابه های پیغمبر صلی الله علیه و سلم. خدای تعالی براش یک حسن بسیار زیبا داده بود و بسیار جوانی زیکه بود. زیکه را میفهمه، بهترین لباس ها را میپوشید، بهترین عطرها را استفاده میبرد. این پسر یگانه مادری ثروتمند بود. پدرت ثروتمند باشه و برد نمیکنی، برای که پدرت غیریت با چند فرزند دیگه داره. ای اوچای ترم که نداشته باشه ای دیگر مویندرات صغیره داره. نه که وقت فرزند یگانه مادری ثروتمند باشی همیشه فوق در اوغن ای. بهترین لباس ها را میپوشید، بسیار صاحب جمال بود. وقتی که مادرش فهمید که مصعب ابن عمیر مسلمان شده است، زد ای خونه پیشش کرد، دیگه پولش نداد، نگاهش نکرد. جوانی ناز پرورده گلی لباس هم میپوشید، گلی طعام هم میخورد. یک باره در مشکلی ها غلطید، آفتاب تفسان حجاز وقتی که تافت دیگه مثل مار بر این پوست پرتافت. همین چخیلی که مار یک لخ پوست میپرتاید، بیچاره هم تا یک لخ پوست پرتافت. در افتا و سوخت پخت، لباش کفید. یک روز چشم مادرش در فرزندش غلطید، گریان شد. گفت این دین اینقدر دینی بزرگ بود است که تو به خاطر این دین همه مشکلی و مشقت ها را تحمل میکنی؟ مایلش بیا گفتم پیروی که دین اقتو بیا اکو. بسیار جوان زیبا، جوان سخنگو، قاری قرآن، لحن زیبا داشت. حضرت همین را اختیار کرد. فرستاده باید که دانا بود، دلیر و خیرتمند برنا بود. شخص اگر که جو فرستاده بر رسولی باید یک آدم خشگپ و خشچکچک، آدم زیرک دانشمند و شکل صورت هم زیبا را بفرسته. و حضرت صلی الله علیه و سلم واقعا بهترین جوان انتخاب کرد از میان اصحاب خود. مصعب آمد همراه این 12 نفر مسلمان و در خانه اسعد ابن زراره مهمان شد. این 2 نفر جوان بعد به تعلیم اسلام و به تبلیغ اسلام شروع کردن. کمر بستند، برای دعوت میبرمدن، گاه به این دره، گاه به او دره، گاه به این محله، گاه به اون محله و مردم به اسلام دعوت میکردن. از نیکی های اسلام و از بزرگی خدا براشون صحبت میکردن. آیسته آیسته اسلام انتشار یافتن گرفت. گفتیم که مصعب ابن عمیر بسیار خدمتی بسزا و ارزنده کرده است. یک گوشه از همین خدمت مصعب ابن عمیر که تمام تاریخ ها میارن، من میخواهم به سمع شما برسونم. با نگین که همین گپای عمومی بسیار گفته است. باره اسعد ابن زراره که خودش اصلا خزرجی است، از قبیله خزرج است،
مصعب همراهش گرفت و به نزد قبیله اوس رفتن. در میان قبیله اوس بطن عائله از همه قوی ترین و قوترین که سردارای قبیله اوس همیشه از همین عائله خارج میشد، قبیله بنی عبدالاشهل و بنی ظفر بود. اینها آمدن به نخلستان بنی ظفر داخل شدند. یک باغی خرما بود، همونجا داخل شدند. بعد مردم دعوت کردند و همراهشون درباره اسلام و درباره شرافت محمد صلی الله علیه و سلم صحبت آغاز کردند. سردار قبیله بنی عبدالاشهل و تمام قبیله اوس سعد ابن معاذ اتفاق ایزیدی همراه چند از دوستان و چند از یار و رفقای خود نشسته بود. وقتی دید چون اوضاعش به جا شد، سعد ابن معاذ که تصور کنه که در قبیله اوس حکم پادشاه را داره، از بس که اسعد ابن زراره پسر خالش بود، خاله بچه شد، اگر چندی از دیگه قبیله است نه که پسر خالش ای اخی، خاله ایره زراره گرفته بود، زراره خزرجی نجاری. از همه خاطر اسید ابن حضیر یک جوان پهلوانی زیبایی سروری دیگر را نزدش دعوت کرد. اورم یکی از سرورای قبیله است. گفت گوش کن اسید، همین دو نفر را میبینی اومدیان مردم ما را گمراه کنن، ضعیفا و بیچاره های ما را عقیده شون ویران میکنن. از بس که اسعد ابن زراره پسر خالم است، من شرم میدارم که برم هم خیش بچه ما دشنام حقارت کنم. از همین خاطر تراو گفت بزنه بخ پیشان که تاکید چون که دیگر با محله ما و با مردم ما نزدیکی نجویند. قسم به خدا گفت اگر خیش تباری نمیشد با اسعد ابن زراره من ایورا میرفتم تای شتم میکشیدم، شت شب کرده پیش میکردم. اسید ابن حضیرم جوانی پهلوان بود. نیزش در دستش گرفت و بعد به عربده و به سیاست اومد طرف شد، اشتلم کرده و سری سینه‌ش پیش دوانده، حرکت‌های پهلوانانه کرده. یادم است والله علم سالی 2003 یا 2004 بود، بار همراه یوسف عبدالسلاموف در یک جا نشسته بودیم. با جوان بسیار صالح نمازخوان یوسف عبدالسلاموف، میدونی نه؟ قهرمان از گشتنگیر از در گشتن طرز آزاد در المپیاد جای دیوم گرفت، هم بلندترین مرتبه را این مرده گرفته است یوسف عبدالسلاموف. بعد گفت دوملو برای چی؟ گفت همین جوانای شما همین طرح میگردن، خوری رضریت گرفته است نگرفته است، اگه کاندیداتیش رو بسته همین تکتیفک زده و بعد کنده سینه را پیش میکنه و بعد دستاش همین تمت حرکت میکنن. گفتم یا مردم میترسونن، رقیباشون به همین راه واسطه میترسونن. بعد گفت رقیب زور باشه و نترسه چی؟ گفتم رقیب زور کی باشه با یا اون رقیب زور میترسن. بعد در میدان که برمدن دست پاشون لرزه میگیره، گوشت گرفتن نمیتونن. همطوری حزب شوخی باید مراد بدل شده بود. حقیقتا اسید هم همون کتف زده و سیاست کرده اومد نزد که شما چی رو معقول میکنه در این باقی ما درمده تز سویتون رو گم کنه اینجا. دشنا و محقولت زیاد کرد که دیگه من همینجا نبینم تون. مصعب بسیار دلیر بود. این شخصایی که مکتب محمد صلی الله علیه و سلم مگذشتیان ایو را به همون یک خراب میترسونی، با یک حسن معامله و معاشرت زیبا. گفت یا اسید. وقتی که اسید به اومد، اسعد ابن زراره تاکیدش کرد که این یکی از سرورای علم قبیله است، اگر به شرطی که تو بتونی و ایران مسلمان کنی انشالله کارمو به اوج میرسه، بسیار فایده و منفعت زیاد از ایمان میگیریم. از همین خاطر مصعب هم با یک نزاکت زیبایی گفت یا اسید ما تو را سخت احترام میکنیم، تو را پدرت قهرمان بود. واقعا پدر اسید ابن حضیر یک قهرمان بود. 2 سال قبل از همین واقعه که ما بیان کرده استیم بین اوس خزرج جنگ شد. قبیله خزرج شمارهشون نسبت اوس زیادتر بود. از همین خاطر او جنگ با نام جنگ بعاث معروف است. در هنگام جنگ اوسی ها شکست خوردن، گریختن.
بعد از قفا خزرجی ها طعنه‌شو زدن که شما همین قد مردی داره، همون تکی از برین ایزور کرتا پوشه اوخی ایزور زنکی پوشه، چو بگیره شما مردی را. و همین سخن به گوش پدر یعنی اسید به گوش حزیر رسید که یکی از سردارای اوس بود. شما ناموسی برده که ببینه، نیزش گرفت در ران پشت انداخت و خودش از پرتافت. وقتی که قبیله دیدن که سردارشو زخمی شده است، او نفهمیدن که این خودش چه زخمی کرده است. اومدن بالای سرش که بیا برداریمت، گفت نه قسم به خدا همین جام نمیجنبم، از این حال در مردن تان شما را به ناموسا زن فرزندتون هم پر تو یک جا میگریزه، بگذار مرا دارم اینجا پورا کنن خزرجی ها، شرم حیاش در تاریخ به نام شما میمونه. وقتی این سخن اوسی ها شنیدن دیگه موندن بیچاره به یگان راه و وسیله، قفا گشتن از بس که علمکی بدن، چنان به شدت جنگ کردن که خزرجی ها را شکست دادن. بعد خزرجی ها بگریختن در جنگ بعوس. آخران جنگ قبیله اوس که شمارشو کمتر بود غلبه کرد و به شرافت انمی پدر یمی اسید حزیر که به همین راه و وسیله قومش از گریختن باز داشت و به هجوم گذاشتن غلبه کردن. مصعب ببینه از جای جانش قپید. پدر یک کس تعریف کنه البته معقولش میشه، گفت ما پدری تر تاریخش شنیدیم، بسیار جوان مرد بود است، تا شیر بچه‌ام فرزند یعنی پدری غیور استی. من یک دهنگاب دارم، گفت یک لحظه قطیمون بشی گوش کن، اگر قبول کردی خوب و نقص، اگر که نکردی تست سویمون میکشه به اینجا میریم، هرگیز دیگه نمیاییم. گفت انصفت، بسیار گپی خوب گفتی، انصاف کردی، حقیقتا مرا چی معنی کرده است از گوش کردن گپی تو. نیزه را گرفت در زمین خلانده، اومد در پهلوشان شیشت. خیلی خوب گپ زنه، چی گپ داره؟ مصعب رضی الله عنه در ابتدا چند آیه از قرآن تلاوت کرد، چنان با جذبه، چنان زیبا. اسعد ابن زروره میگه قسم به خدا در چهره اسید دیدم حال اسلام را آورده رو شکفت، چهرهش دیگه در برق زدن در اومد، چشماش روشن شد. سبحان الله، گفت این چی کلام است؟ مصعب گفت این کلام الله بزرگ است که توسط محمد صلی الله علیه و سلم به ما و شما نازل شده است، به ما و شما فرستاده شده است. اسید گفت چه بگو منم مسلمان بشوم، چیکار کنم؟ مصعب گفت زود برا غسل کن، لباسای تازه و آزاده، لباسات اگر مقصد نجاست داشته باشن عوض کن، بیا کلمه شهادت بر زبان بران، در رکعت نماز بخون، انشالله تو شریکی ما بشی. اسیدم در حال غسل کرده، آمد کلمه شهادت بر زبان راند، در رکعت نماز خواند، شد مسلمان. بعد گفت حالی پیش شما، گفت سروری قبیله اوس سعد ابن معاذ میفرستم، یک چیز در یاد داشته باشه که اگر همین مرد مسلمان شوه تمام اوس مسلمان میشوه. هیچ کس فرموده ای یک سری موی خارج نمیشوه. برای همین تمامی قوه حافظه و تمامی هنر استعداد اختونه استفاده بره. و آمد به نزد قوم، آمد که سعد ابن معاذ قطعی کمپانی شیشتگی صحبت دارم، او وقت حالی شراب حرام نبود، بعد اینا ولی مسلمان هستید یا نمو ستا زده است یا نه برای گرم کردن این مجلس. اما سعد ابن معاذ ناخواست، چشمش در اسید غلطید، یک 10 متر دورتر اومده است، چشماش دید نور دارن، چهرهش نور میباره. گفت قسم به خدا این اسید گرگون شید، این اسید پیشینه ده نمیمونه، ایرا چی دردی رسیدش؟ آمد نزدش، گفت چیکار کردی؟ گفت رفتم خیلی دشنا معخورت شو کردم، بسیار جوانای با ادب صالح بدین، گفتم بدل جان قبول این هازی میریم، هازی هم نام خورده استفاده، گفتن همین نام رو میخریم میخیزیم میریم. لیکن گفت من یک چیزی دیگه شنیدم یا سعد، قوم بنی حارثه به قصد کشتن اسعد ابن زراره شمشیر گرفتن و اومده استیان، میخواهن هم پسری خولای تر بکشن تا تو خجالت زده و شرمنده شی. برای به آبرو کردن تو بنی حارثه میخواهن اسعد کشن. اکی اسعد پسری خولای سعد است که به قبیله اوس اومده است، نباشه خزرجی ها جرأت نمیکردن نزد اوسی ها بیایند یا اوسی ها جرأت نمیکردن نزد خزرجی ها روند. این بنی حارثه هم یکی از همون قبایل اوس است.
اسید اینجا دروغ گفت از خودش. اگر این گپ نمیگفت سعد ایجوش نمیخیست. وقتی این سخن گفت خون در سری سعد زد، پری در جایش خیست نعره زنان. شتابان اومد نزد شو گفت یا اسعد عجلت رسیده، چی در داری؟ ای بدبخت خاطری همون بیوه خوله ماینه باشه پورا پورت میکنم. چیکار میکنی تو؟ چرا تو به جای ما اومدی؟ تو مگر کینه و کدورتی بین خزرج اوس نمیدونی؟ جوانمرد همینجا یگان کس بکشد. سوال و جواب شرمندگی در گردن من میافته که پسری خولش در نزدش کشتم. خزه گفت خروبتون بکشه. قطعی جوانی مکی قرشی مصعب گفت یا سعد تو سرور این قبیله هستی، تو پادشاه این قبیله هستی. این جایی که ما اومدیم حقیقتا مکانی تو هست، محل مرزی تو هست، به اجازت اومده معذرت، اما امکان داری که یک دهن سخن ما را گوش کنی و توکلت به خدا. قسم به خدا گفت اگر به تو معقول نشوه دیگه حیات داریم کوشش میکنیم که در چشمت نرسیم، در چشمت همین چشم راست نبینیم. او را چی میشه و ترکی گپ گوش کنی؟ سعد بن معاذ بسیار خیرتمند بود، با عقل بود، سردار قبیله به خیرت میشود. گفت انصاف کردی، گپی درست گفتی. الحمدلله من قدر عقل فراست دارم که سخن سره را از ناسره جدا کنم. مثل اسید نیزش در زمین خلانده اومد در نزدش شیشت، گفت گپ زنی و مصعب شروع کرد. واقعی این قرآن بزرگ یک جاذبه داره، سبحان الله. وقتی در نزد سعد قرآن تلاوت کرد، سعد آب و ادا شد، به خود اندیشه کرد که یا سعد اینجا کلام خدا را در نزدیت خوندستیان، در صورتی که تو به پند نصیحتی بنی قریظه یهود عمل میکنی. اوسی ها با بنی قریظه با قوم از یهود معاهده و دوستی داشتن، شرطنامه داشتن و همون یهودی های بنی قریظه سعد ابن معاذ ترس داده بودن که هوشت در سرت بگی میگن یک پیغمبر پیدا شده است، این به هیچ وجه پیغمبر نیست، زیرا که پیغمبرها فقط باید از بنی اسرائیل باشن، از بین یهود باشن. اینا خیلی فند و فریبش میکردن بیچاره را. از همون خاطر سعد ابن معاذ در ابتدا بسیار با یک تیزی و تندی و خشم اومدن اینا را استقبال کرد. اما وقتی آیه قرآن گوش کرد گفت آیا به تو ارزنده است که تو سخن خدا موندگی، سخن خدا که به زبان مادری تو به زبان عربی به این حد اعجاز بیان شده است، تو گپ کدام یه یهودی بدبخت گوش کنی؟ عقلی تو کو؟ تو نخوا در مقایسه و در صلح و صلاح بین عرب ها یهودی ها را داور کنی. یهود بطور داوری کرده میتونه، در هر کار داور کسی را میکنن که ورزیده باشه، عقلش برسه، با فهم باشه. آیا میسزد که برای گپی بنی قریظه تو کلام خدا را ترک کنی؟ ببینه خدای تعالی که هدایتت کنه چه راه میابی. ابو جهل ملعونه که خیش تبار رسول الله صلی الله علیه و سلم است، با چشمش چندین معجزه ها را دید، قرآن از زمان رسول الله صلی الله علیه و سلم میشنید. خداوند که از هدایت محرومش کرده بود تا چند گمراهتر و گمراهتر میشد. اما سعد ابن معاذ پهلوانی که ببینه حضرت صلی الله علیه و سلم با چشم ندیده بود، وقتی قرآن شنید خداوند که هدایتش کرد دیگرگون شد. حال اسلام نوآورده رنگ روش تغییر یافت. اسعد در گوش مصعب گفت قسم به خدا این حال مسلمان نشید است، از چهرش نور باریده است، انشالله قلبش نرم شد. سعد ابن معاذ همه مثبت منفی ها را یک سه گذاشته، اندیشه کرد که واقعا حق به جانب خدا و پیغمبر خدا است. حقیقتا در هر کار قضاوت باید شخصی که ورزیده باشد. یک آدمی که چیزی را نمیفهمه اگر همون را داور موندی، در بین خوزش موندی، یا حکم میکنه که دو طرف همون را شرمنده و رسوا میکنن. این حقیقت دارد. روایت میکنن همه قصه شده بوده است در این مملکت های خود مشیدگی های. یک ملا بوده است، یک روز یک جا مسافر میافتد. مسافر میافتد در مسجد همراه قوم همون محله نماز میخوند. قوم غلط میخونند، بعضی واجبا را ترک میکنند،
حیران میشود. قومی که نه قومه دارن، نه جلسه دارن، نه تعدیل ارکان دارن. و بعد نماز ملای همون قوم امامشون نصیحت کرد که برادر تو خطا کردی، باید انهی خیل میخوندی، انهی خیل میخوندی و ترا گرگ سرت میکنه، خدا جان تماس کنه. آخی همین نرم و ملایم بخون، تعدیل ارکان واجب است. قومه و جلسه را امام ابو یوسف فرض گفته است. اگر چند فتوا به قول امام اعظم ابو حنیفه و امام محمد است که سنت است، اما ترک سنت وقتی قصدن بکنی رود در گور، از کجا تو امید شفاعت محمد صلی الله علیه و سلم کرده میتونی؟ ها این ملا فرستاده دانو نبوده، مثل مصعب گپ زدن نمیتونیست. اول شدت کرد. وقتی او امام محله را در پیش قومش که بی سواد گفت، بعد او را یک روی را گرفت، گفت بی سواد تو ما درست خواندیم، تو غلط گفتستی. هر دشت جنجال، کار اخیر به کشمکش و به قد رسید. با مردم جدا شو کردن، گفتن چی در دوره شما دو ملا ساز نمیگیری؟ باید تو چی اختلاف است؟ با این ملای عالم گفت که آخی غلط میخونه، همین امام تو از بس که سواد نداره شما را درست نفهمونده است، قاعده و قانون نمازخوانی خیلی نیست آخی. اما ملا گفت که روش سیاه میکنه، دروغ میگه، خودش خطا کرده است. بعد یک نفر از بین مردم انتخاب کردن، داور موندن، سودیا. گفت حاجی هر دو تا امتحان میکنم، کدام از امتحان گذشته حق به جانب همو. خوب گفتن. بعد امر کرد یک قلم یک دفتر در نزد هر کدامش ماندن. بعد گفت مر بنویسه، مر به همین خط عربی. اون ملاد عالم به دست آخی میم الف را نوشت. ای ملا یو بی سواد نوشته نمیتونسته، گریب یک خطی مرمورا کرده میتونه. اگه داور اومده است باید داوری کنه، بیچاره داور خط خونده نتونه، خط نشناسه. نگاه کرد گفت قسم به خدا همین نوشتگی ملای خود با مور بوننده، هم ملای خود بو راست میگه. بیچاره اون ملا را به حد میزننش که نیم کشتش میکنن. بعد با واسطه میشوه امام خلاصش میکنن، میگه دیدی دفعه دیگه بیاد بفرمون سنسارت میکنن، گم شو پوتال کش. حقیقتا هر چیز داور باید حکم کنه. واقعا بنی قریظه ابله کی است که مثلا حکم خدا و حکم پیغمبر خدا را میکرده است؟ لافانتین یک شعر داره، ابوالقاسم لاهوتی همون را به فارسی گردونده است، بسیار به موریده. من امیر هفته گذشته در مسجد دملا احکام الدین خوندم، چند تلفن شد که دملا التماس امر یا بردیا تکرار کن، بسیار حیاتی است. میگه خر با بلبل گفته هوس باز، مرا امروز مهمان کن به آواز. مگر بینم که استادی چون است، که هر چیز رهین آزمون است. یا خر پیش بلبل می آید، میگه جورا بلبل ایقا تعریف توصیف ترا میشنویم، همین قواهی مید میکنن ترا، بیا من ترا یا امتحان بگیرم، کامی تو چنقه علم داری دانش داری. ولی متاسفانه خیلی آدمای چی هستن به باک فلانی ترا ایقا تعریف میکنن، به من ترا یا امتحان بگیرم. آخه تو جوان مرد، تو همه خودت اصلا صلاحیت امتحان گرفتن نداری که تری دعوا میکنی. منم آوازه بلبل شنیده، ولی آواز او هرگز ندیده. من گفت تعریف توصیف بلبل بسیار شنیدم، تا حال آواز تا نشنیدم. کویا صدا که چه بلبل این شنید آواز برداشت، بپاشید آتش کندر جگر داشت. اگه تصور کنه که بلبل چی نو چه چه میزنه، با خواهشش کردین موافق طلب، بعد در چه چه در اومد، نوایش از زمین بر آسمان شد، به نغمه آتش افروزی جهان شد. درخت و کوه و دشت و برکه آب، چه کودک شد از این لالای در خواب. همین طبیعت به حد لذت برده که میگه که طبیعت دیگه خوابش برده است، خواب ایناز در رفتن. شبان سرمست بر خاک افتاده، اینان گله را از دست داده. به یاد یار میزد نوشخنده، همه افکن در آتش سیپنده. حتی میگه رمبان خوابش برده است، هر سه گله و رمش پراکنده شدی هم پروا نداره، مست شده است دیگه. چه بلبل از سرودن لب فرو بست، خرو را گفت که اینجا نکته هست.
وقتی خلاص کرد گفت جوراب آفرین، بد نبوده، سوز بوده، میگه همینجا یک چند کمبودی ها داری، گوش کن. توانم گفت کاوازت بدک نیست، زی الحانی تو بعض بینمک نیست. آواز شنیده میشید است، او خبردی بد نبوده است اکا، ولیکن کاش زحمت میکشیدی، خروسان دهی ما را بدیدی، زی استادان خشخان سحرخیز، همه آموختی لحن دلاویز. نکی تی روز جورا بیا بخشلاقی ما را بیا، من ترا استادای ماهر در پیش و برم شاگردت منم تعلیم بگیری، خروزا رو ولی تو قد چون بینی جگرت پاره میشه. با خروزا ای آوازی بلبل بالا مونده است. خر چه بلبل گوش کرد این داوری را، مجسم دی در قاضی خره را. این بلبل گوش کرد، واه روش درگور، گفت این قاضی ما خر شده است. به هم برزد، دو بالا دور شد دور، میان شاخساران گشت مستور. گرفته پیشش با گفت خدایا از خران ما را نگهدار، از این خرداوران ما را نگهدار. انمی سعد بن معاذ هم وقتی خداوند هدایتش کرد گفت خدایا از خران یهودی ما را نگهدار. با گفت چی بگو من مسلمان بشم مثل شما. در آب تعلیمش کردن، غسل کرد، لباسای تازه و آزاده در بر کرد. این اسلام دینی پاکیه، دینی نظافته، دینی آزاده های. گفت اشهد ان لا اله الا الله و اشهد ان محمدا عبده و رسوله و در رکعت نمازی شکر گزاری. بعدن گفت بیای همراه من. به سر دسترخوان دعوتش کرد، امر کرد تمام قبیله اوسا عبارت از بنی عبدالاشهل و بنی زفر و بنی حارثه و دیگر دعوت کردن. همه نشستن. گفت ای قوم، من در میان شما چی منزلت دارم؟ گفتن تو سیدی مایی، تو شریفی مایی، تو بزرگی مایی، ما مطیع تو هستیم، چی فرمان بدی؟ گفت این کلام رجالکم و نسائکم علی حرام حتی تؤمنوا بالله و رسوله صلی الله علیه و سلم. گفت مادام که چنین باشد، از همه روز به بعد سخن گفتن مردان شما و زنان شما بر من حرام است، تا زمانی که ایمان به خدا و ایمان به پیغمبر صلی الله علیه و سلم نیارید. امرشو کرد. تا وقتی گفت ایمان نیاره من خطی تو گپ نمیزنم. تمام. سبحان الله. یک شیر نر، یک جوان مرد که سرور قبیله بننگ بناموس در تمامی شکست رست قبیله در بالای سرش و ایستادگی، وقتی این سخن گوید بعضی ها به ذوق به شوق، بعضی ها دل ناخواهم، اما اکثری کل اسلام آوردن. خاصتا از همین قوم بنی عبدالاشهل که متعلق به سعد بن معاذ بود، فقط یک شخص اسلام نآورد. اسیریم، شخص با نام اسیریم در تاریخ اومده است. همه دیگه یک جایگی مسلمان شدن. اسیریم دیگه ردی معرکه شد. سعد بن معاذ گفت گوشش از سایت از چشمم دور کن، در چشمم نتابی که قورته میکنم. و این اسیریم تا زمان جنگ احد اندک پیشتر بدویم، اسلام نآورده بود. وقتی که مشرکا بالای مدینه آمدن در جنگ احد، اسیریم کلمه عرضه کرد، در رکعت نمازی شکر گزارید، بعد در اسب سوار شده نیزش گرفت اومد که سعد ابن معاذ دیدش، گفت گم شد برای ما را کمک مشرکا در کار نیسته، تز دفت خطا. گفت یا سعد من مسلمان شدم، اشهد ان لا اله الا الله و اشهد ان محمدا عبده و رسوله. و نباشه گفت برادر شدی بیا اکو. و در جنگ احد اسیریم به شهادت رسید در راه خدا. چند نفر از مشرکان را به قتل رساند، خود جام شهادت نوش کرد. اکو ببینی عجلش او را فرا رسیدگی بود، در جنگ شرکت میکرد، در غیر جنگ خدای تعالی برای او را همون مقدار عمر داده بود. اما شرافت را ببینی، هدایت الهی را ببینی، رحمت الهی را ببینی. شخصی که یک بار سر در سجده الهی نگذاشته است، در میدان جنگ در راه خدا و پیغمبر به شهادت رسید.
حضرت صلی الله علیه و سلم وقتی بالای جنازش استاد گفت خشاب به حال اسیریم عمل قلیلا و اجر کثیرا. اگر چند عملش بسیار اندکه، آدمی که یک رکعت نماز نخونده باشه، آدمی که یک روز روزه نگرفته باشه، البته عملش کمه، نه که اجر ثواب فراوان گرفت، در راه خدا شهید شد به یگان حساب و عذاب راست جنت میرود. اینه از قبیله اوس. و این سعد ابن معاذ کمی دربارش معلوماتو بدم. من نمیدونم که آیا به همون زمانهایی که سعد ابن معاذ جان فدایی ها میکند ما میرسیم یا نمیرسیم، از همین خاطر از فرصت استفاده برده و یک کم کمی معلوماتو بدم. سعد ابن معاذ چی کسی بود؟ سعد ابن معاذ سرور قبیله بنی عبدالاشهل از دوستای خداست، از همون شخصایی است که حضرت رسول الله صلی الله علیه و سلم براش بشارت جنت داده است. صراحتاً وقتی که در جنگ بدر در مقابل لشکر مسلمانان، در مقابل 313 تا 317 نفر مسلمان قشون 1000 نفره مجهز مسلح قریش قرار گرفته بود، حضرت صلی الله علیه و سلم برای مشاوره مسلمانان را دعوت کرد و از اونا وقتی که مشورت پرسید مشورت های بسیار مفید و خوب دادند. از جمله حضرت مقداد ابن اسود گفت یا رسول الله ما مثل بنی اسرائیل نامرد نیستیم، ما به تو نمیگیم که فذهب انت و ربک فقاتلا انا هاهنا قاعدون، ما نمیگیم که خودت بر همراه پروردگار جنگ کردن بگی ما در اینجا میشینیم، ولکن نقاتل عن یمینک و عن شمالک و بین یدیک و من خلفک، بلکه تو را احاطت میکنیم، از 4 طرف با دشمنات میجنگیم. اما از بس که گوینده ها همه مهاجرین بودن و مهاجرین شمارش کمتر بود، بیش از 80 نفر همگی بودن، اکثریت مردم انصار تشکیل میکردن. حضرت سوالش باز تکرار کرد. سعد ابن معاذ گفتیم بسیار زیرک و ذکی بود، گفت یا رسول الله گویا این که تو به ما مراجعت کرده ایستاده ای؟ حضرت گفت بله. گفت ای حبیبی خدا ما به تو ایمان آوردیم، ما دین تو را قبول کردیم، ما قرآن بزرگی تو را قبول داریم، وقتی که به تو ایمان آوردیم و به تو بیعت کردیم دیگه چی جای سخن است؟ قسم به خدا گفت یا رسول الله اگر در بحر احمر داخل شوی ما از قفات میریم، اگر چند آبازی را نمیدونیم، شناور نیستیم، میدونیم که در همون بحر غرق میشیم، اما از قفات نمیشتیم میریم. چی جای دشمنی تو؟ ذره اندیشه نکن. گفت یا رسول الله دوستای تو برای ما دوستند، دشمنای تو بدبخترین و دشمنترین کس در روی الله. این است سعد جوان مرد. سعد در حرب خندق زخم گرفت، عاقبت الامر به همون زخم شهید شد، از دنیا گذشت. وقتی که سعد از دنیا گذشت حضرت صلی الله علیه و سلم گفت، پیغمبری محبوب، پیغمبری صادق مصدوق گفت اهتز عرش الرحمن لموت سعد ابن معاذ، عرش رحمان، عرش الله به سبب مرگ سعد ابن معاذ گفت لرزید، جنبید. وقتی که روح سعد ابن معاذ می برداشتن به آسمان هفتم و به زیر عرش، ملائکه ها برای تماشای روح سعد به پیشواز روح سعد میگه چنان شتابان و تازان آمدن عرش خدا در لرزه در اومد. انا مرتبه و منزلت، یا الله خدای تعالی کسی را عزیز کنه انا خیلی عزیز میکنه. ببینه باره به پیغمبر خدا صلی الله علیه و سلم یک جوبه سندس آوردن. این روایت های بخاری و مسلم صحیح ترین روایات هستند. یک جامش آوردن از ابریشم. ابریشم میدونین از چی متاعی زیبا است؟ از پیله، همین قدر نرم و ملایم که دیگه صحابی ها را حوض کرده است. هر کدمش میآید با دستش جامه را لمس میکنن با انگشتاش که این قدر ملایم خوشروای. مردمی که لباس پشمی و لباس کرباسی و نمدی و دیگر در عادت کرده بودن، این ابریشم با این نرمیش میدیدن حوضشو میکرد. حضرت صلی الله علیه و سلم گفت شما از ملایمی همی تعجب میکنید؟ والذی نفس محمد بیده ان منادل سعد ابن معاذ فی الجنه احسن منها.
مردم گفت شما از همین تعجب میکنید؟ قسم به خدایی که جان محمد در قبضه قدرت اوست. همون رومال های بنی تازکنی سعد ابن معاذ در جنت از این هزاران مراتب زیباترن. اونمون نمولچاکا روی پکناش. انا خیلی سعد بدی جوان مرد و همین مرد مسلمان شد و اسلام وقتی تبلیغ کرد دیگر خاص عام چسبیدن. دیگر به حد مسلمان در مدینه منوره زایید شد که قریب خانه نمان که در اوج اسلام داخل نشده باشد. در تاریخ ها اومده است که 3 عائله از همین رحمت خدا تا حرب خندق محروم بدن. تا حرب خندق این 3 عائله، عائله امیه ابن عمر، بنی وائل و بنی ختمه. یک شاعر ابله هیبت با نام ابو قیس ابن اسلط همین معنیشو میکرد، همین نگذاشت که مسلمان شوند یا پیامبر گوش میکرد. اما قبل از جنگ خندق همش مسلمان شدن، همه عائله ها همه مسلمان شدن. دیگه در مدینه یگان مشرک یگان منافق هم باقی نمونده بود. وقتی که مصعب ابن عمیر وظیفه و مسئولیتی که در ذمه‌اش پیغمبر صلی الله علیه و سلم گذاشته بود با شرافت به اتمام رسانید، در موسم حج آینده قبل از موسم به مکه مکرمه بازگشت. نزد حضرت اومد و از اجرای سپارش هاش رپورت داد که یا رسول الله الحمدلله اکثر کل مردم مدینه منوره مسلمان شدیدند و در این موسم حج علاکه شماره مسلمانانی که به حج آمده بودند از 70 نفر تجاوز میکرد. در راه می آمدن به همدیگر مصلحت کردن که تا کی ما بگذاریم که پیغمبر خدا صلی الله علیه و سلم در کوه در راه آواره در خوف خطر بگرده؟ چرا ما پیغمبر صلی الله علیه و سلم همراه خود نگیریم؟ چرا به مدینه منوره نبریم؟ همه خیلی مصلحت‌ها با همدیگر میکردن. وقتی که به حج آمدن موسم حج خلاص شد، در آخرین روزهایی که در مینا مردم توقف میکنن در نزد عقبه اولا، ما هم شیطان خوردی میگیم عادت کردیم، در همون دره از همون دره ها جمع شدن. کعب ابن مالک روایت میکند که 73 مرد و 2 نفر زن در همونجا میگه جمع اومدیم برای بیعت با رسول خدا صلی الله علیه و سلم. شبانه حضرت همراه عمکش عباس ابن عبدالمطلب، عباس ولی اسلام ناورده بود، خواجه حافظ میگه در این چمن گلی بیخار کس نچید آره، چراغ مصطفوی با لباس بولهبی است، حسن ز بصره، بلال از حبش، صهیب از روم، ز خاک مکه ابو جهل، این چه بلعجب است. یعنی که اسلام آوردن ما و شما، اصلاح شدن ما و شما همه وابسته به هدایت خداست. اگر هدایت خدا نباشد، اگر خدای تعالی کسی را هدایت نکنه، قسم به خدا این گفتنها و این نصیحتها هیچ فایده و منفعت نمیرسونه. پس اهل مسجد، اهل عبادت، اهل امر به معروف و نهی از منکر، خدای تعالی برای شما بشارت بزرگ داده است. مادام دوست می‌داری عبادت خدا را، مسجد دوست می‌داری، پس انشاءالله تو در راه درستی، پس خدای تعالی به نظر رحمت به تو نظر انداخته است، تو را هدایتت کرده است. زینهار احتیاط کن که با گمراه نشوی، با ضلالت گرفتار نشوی. شبانه آمدن عباس، اما که پیغمبر صلی الله علیه و سلم در ابتدای سخن شروع به گفتار کرد، گفت ای خزرجی ها، عادت بود قریشی ها اصلا مردم مدینه، عرب های مدینه را هم اوس هم خزرج با نام خزرجی ها یاد میکردند. گفت شما میدونید که محمد صلی الله علیه و سلم در میان ما چه احترامی دارد، چه مرتبه‌ای دارد. اگر چند یک عیده از بنی هاشم تا به هنوز به اسلام نه آوردین، اما ما در جان محمد صلی الله علیه و سلم بیچاره هستیم. ما نمیگذاریم که دشمنان به این زیان و آسیب رسانند، ما نمیگذاریم که قصد جان ای را کنند. این در بین قوم خودش عزیز است. 3 سال گرسنگی و تشنگی و
3 سالی هجران ما سپری کردیم، اما نگذاشتیم که به رسول الله صلی الله علیه و سلم از دشمنانش یگان زیان و آسیب برسد. امروز محمد صلی الله علیه و سلم از میان تمام مردم عالم شما را اختیار کرده است، شما را بر قوم خود، بر قریشی های خود برگزیده است. نشود که بگیره برینشو بعد در حالت مشکلی و مشقت زوری در دشمنان تسلیمش کنید. از حوض خوب اندیشه کنید، اگر قدرت داره که پشتیبانی کنه از محمد صلی الله علیه و سلم خوب است، و الا هنوز دیر نشید است. این در بین قوم خودش عزیز است، محترم است. عباس وقتی سخن گفت، کعب ابن مالک گفت یا عباس سخنی ترا شنیدیم که خاموش باش. و گفت یا رسول الله صلی الله علیه و سلم تو سخن بگو، ما مشتاق سخنی تو هستیم، هر شرط قید میخواهی بگذار. بعد حضرت صلی الله علیه و سلم به سخن در اومد، نصیحت چو کرد، به اسلام دعوت چو کرد. بعد گفت که با من بیعت شما باید کنید، یعنی قول قسم کنید. جابر گفت الا من نبایعک یا رسول الله، بر چه چیزی با تو بیعت کنیم یا حبیب خدا؟ حضرت گفت بر 5 چیز باید بر من بیعت کنید. علی سمع و طاعتی فی النشاط و الکسل. اولا بر گوش دادن و اطاعت کردن، هم در حال فراخی و وسعت، هم در حال افسردگی. و علی النفقه فی العسر و الیسر. دوم در نفقه دادن، در کمک کردن، هم در وقت کمبغلی و فقر و هم در وقت فراخ دستی و در وقت بویگری. و علی الامر بالمعروف و نهی عن المنکر. و بر امر به معروف و نهی از منکر کردن در همه حالت، در همه وضعیت. امروز در بین ما ملوهای یوف میشیدین که با میگفتین همین امر معروف و نهی منکر بسیار چی در کن. خدا جان تو نبگیره در پیش خدا چی جواب میگه پگه؟ خدا این ملت به امری به معروف و نهی از منکرش در قرآن وصف کرده است. شرطی که پیغمبر صلی الله علیه و سلم از مردم یثرب ستاند انمی بود امر به معروف و نهی از منکر. آخه خدا این امری به معروف و نهی از منکر را در ذمه شما علما واجب گردانده است. ولتکن منکم امة یدعون الی الخیر و یأمرون بالمعروف و ینهون عن المنکر. و تو به سعادت وقتی که امری به معروف و نهی از منکر منع میکنی و بر ضدش سخن میگوی، دعوای ملوگی میکنی، خاک در سرت که پگه در پیش خدا چه جواب میگوی؟ و علی ان تقوموا فی الله لا تأخذکم فی الله لومة اللائم. شرط چهارم در راه خدا قایم میشوید. گفت به خاطر خدا عمل میکنید و در راه خدا و در راه دعوت خدا از ملامتی هیچ یک ملامت کننده ایبا نمیکنید. و علی ان تنصرونی اذا قدمت الیکم و تمنعونی مما تمنعون انفسکم و ازواجکم و ابناءکم ولکم الجنه. شرط پنجم نهایت کمک میکنید به من وقتی که نستان آمدم، در راه خدا کمک میکنید، قنات میشوید و دشمنای مرا باز میداره. نشود که با تنها بگذارین. چه خیلی که از جان خودتان دفاع میکنید، از زن خود دفاع میکنید، از فرزندای خود دفاع میکنید، همچنین از رسول خدا محمد صلی الله علیه و سلم باید دفاع کنید. وقتی این سخن گفت، یکی از سرورای انصار، او وقت همون خزرج بگیم ولی که انصار بعد شدن، اینو انصاری خدا و پیغمبر، با نامی برا ابن معرور پرید از جاش خیست پیش رسول الله صلی الله علیه و سلم اومد. گفت یا رسول الله قسم به خدا گفت با تو بیعت کردیم انشالله. گفت ما قوم نامرد نیستیم، ما اهل اسلحه ایم، ما از خوردیم و جنگاوریم، از خوردیم و جوانمرد شجاع و با غیرتیم و همین شجاعت پدر از پدر کابرن ان کابر میراث گرفتگیم.
در میان سخنش ابوالهیثم ابن تیهان که از قبیله اوسش داخل شد. خب گفت یا رسول الله ما با تو بیعت کردیم، یعنی تمام عقد و تمام شرطنامه هایی که با یهودی ها داشتیم همه را قطع کردیم، نشوه که بعد آن که تو قوت پیدا کنی، اسلام قوت پیدا کند، بعد تو ما را ترک کنی و باز به وطنت بر بگردی. ابوالهیثم ابن تیهان گفت حضرت صلی الله علیه و سلم بسیار تبسم زیبا داشت، یک تبسم کرد گفت بلی دم بالدم و الحدم بالحدم انا منکم و انتم منی. یا ابوالهیثم گفت خون به خون، جان به جان، ناموس به ناموس، خون شما خونی من است، ناموس شما ناموسی من از شما و شما از من هستید. احارب من حاربتم و اصالم من سالمتم. هر کسی قطع شما جنگ کرده من با او جنگ میکنم، اگرچه همین قریشی ها باشند، و با هر کسی صلح و صلاح کرده من با اونا صلح و صلاح و دوستی میکنم. واقعا همین پیمانی که بین حضرت صلی الله علیه و سلم و همراه انصاری ها بسته شد بسیار پیمانی مستحکم است و تاریخ واقعا این را اثبات کرد که تا کدام درجه دو جانب در پیمان خود قوی بدن، تا کدام درجه این پیمان رعایت شد بینشان. حضرت به حد انصاری ها را دوست می داشت. باره این روایت از ابن عساکر است، باره سعد ابن عباده رضی الله عنه یکی از سرورای انصاری است، همراه پسرش همراه قیس ابن سعد نزد پیغمبر صلی الله علیه و سلم داخل شد. حضرت وقتی دیدش خوش آمدیش کرد، مرحبا بالانصار، مرحبا بالانصار، مرحبا بالانصار. گفت خوش آمدید ای انصاری ها، سه بار خوش آمدید ای انصاری ها، خوش آمدید ای انصاری ها. از طرف راست میگه گذران شنان چون. بعد گفت انا من الانصار، انا من فراخ الانصار. ما هم گفت انصاریم، شما گمان نکنید که من قریشیم، نه من انصاریم. من هم گفت از فرزندای انصار هستم، از چوجه حککای انصار هستم. گفت سعد ابن عباده گفت اکرمک الله یا رسول الله کما اکرمتنا. خداوند گفت تو همیشه عزیز و مکرم نگه داره که تو ما را عزیز کردی، تو ما را اکرام و احترام کردی. حضرت صلی الله علیه و سلم گفت ان الله اکرمکم قبل کرامتی. به انصاریا گفت خداوند شما را عزیز و مکرم کرده است، پیش از او که من شما را عزیز و مکرم بگردانم، خدای بزرگ شما را عزیز و مکرم کرد که انصار پیغمبری خودش گردانید، انصار دینی خودش گردانید و شما بیرق اسلام پرتو افشان کردید. بعد حضرت صلی الله علیه و سلم گفت انکم سترون بعدی اثرتا. بعدی من گفت بسر تو بعضی مشکلی ها می آید، بعضی مشقت ها می آید، فاصبروا حتی تلقون علی الحوض. شما صبر کنید انشاءالله ملاقات من و شما در نزد حوض کوثر می شود. من اول شما را از حوض کوثر سیراب بگردانم. این یک قدر محبت نسبت انصار داشت. امام احمد در مسند روایت میکنه، در مسند خیش از انس ابن مالک رضی الله عنه باره میگه انصاری ها جمع شدن، گفتن نزد حضرت صلی الله علیه و سلم میرویم، در مدینه آب کم بود، التماس میکنیم که از بیت المال مال جدا کند برای حفر بئر، برای چاه کندن آب زایید کردن، کمتر مشقت داریم در این مسئله آب. حتی در بعضی روایات اومده است که گفتن التماس میکنیم که یک نهری برای ما بکنه. در آمدن نزدش، حضرت صلی الله علیه و سلم نزد انصاری ها خیست، مرحبا شو گفت مرحبا بالانصار، مرحبا بالانصار، مرحبا بالانصار. بعد حضرت بشارت شد، گفت لا تسألونی اليوم شيئا الا اعطيتكمه ولا اسأل الله لكم شيئا الا اعطانیه. هی انصاری ها گفت اگر از من حوزی چیزی طلب کنه میتونم،
اگر در قدرت و قوتم باشد هر چیز طلب داشته باشید طلب کنه من میتم. و من امید دارم که امروز به خاطر شما از خدا چیزی را طلب کنم خداوند مضایقت نمیکنه. طلب کنه. میگه به هم دیگر در گفتگو زدن گفتن ابی او چیکار کنیم آخی بگذار یا چاه نمیرسه نه که به شتر آب کشیده آورده میتونیم کو طلب مغفرت کنیم استفاده ببره. این دنیا گذرنده است، این دنیا هیچ گپی نیست، اما شما طلب مغفرت کنید. از این خاطر گفتن یا رسول الله ادعو لنا بالمغفره، ای حبیبی خدا گفتن در حق ما دعا کن، طلب مغفرت از خدا کن. بعد حضرت میگه دستی دعا برداشت اللهم اغفر للانصار ولابناء الانصار ولابناء ابناء الانصار ولنساء الانصار. پروردگارا گفت انصاری های ما را رحمت مغفرت کن، فرزندای اینا را رحمت مغفرت کن، نبیره هاشون را رحمت مغفرت کن، زن هاشون را رحمت مغفرت کن. انا دعای پیغمبر صلی الله علیه و سلم اجابت شده است که الحمدلله و المنه مدینه یک جنت روی زمین است. یک برادر حاجی عبدالرحمن سال 2009 همراه من در حج بود. یک روز تلفنم کرد گفت 2 ماه 3 ماه شد که در نیویورکم. این قد تعریف توصیف اجاره میکنن رو شد درگور به خدا میگه دل ما گرفته است. تماشا رفت از مردکه بیام گفت برم یک حج عمره کنم، یک چند روز در مدینه استراحت کنم، کمی لذت ببرم. واقعا مدینه منوره جنت روی زمین است به شرافت دعای رسول الله صلی الله علیه و سلم. به خاطر خدماتی که مردم این سرزمین نسبت دین مبین اسلام انجام دادن. متاسفانه وقت تمام شد، اما انشالله اگر سالم باشیم از خدا امید داریم هفته آینده از همه جایی که صحبت قطع کردیم با انشالله ادامه خواهیم داد. اللهم الف بین قلوبنا و اصلح خیر رحمت نصیب گرداند. آمین. در حق یک عیده از جوانای خادم مسجد و خادم محله احمد جان و ناظم جان و اینا با 15 نفر دیگر هم قطعش و شریک های نام ایو را بگیریم دیگه دیری بد میشه، اما همش همون جوانای صالحی بودن که خدمت ما و شما را میکردن. الحال به روسیه رفتن به خاطر طلب رزق روزی. دعا میکنیم در حقشون که خداوند در هر جایی باشن اولا سالم و تنصیحت نگهشون دارد، بعدا خداوند در کسب کارش و برکات عطا کند، با آبرو و عزت، با سری بلند، با جیبی پر بازگشتن براشون نصیب و روزی بگرداند. در حق رحمتی شمشاد یک شاگرد داشتیم خدا رحمتش کند، در همین صف یکم و دویم دائمی اومد در مسجد میشیشت، همین شهید شد خدا رحمتش کند. در آب سال گذشته تابستان آب برده بودش. در حقش دعا میکنیم که خداوند رحمت مغفرتش کند، در جواری رحمت خیش مستقرش گرداند. در حق بابای مرحوم حاجی مراد علی دعا میکنیم بسیار محبت که خداوند فردا روز قیامت همراه محبانش، همراه محمد صلی الله علیه و سلم و اصحاب بزرگوار او و ائمه این ملت که وارثای پیغمبر صلی الله علیه و سلم هستند محشورش گرداند. در حق حاجی دوست محمدی برادر ما دعا میکنیم، حکم پدری هم داره در حق ما که خداوند تا سالم تنصیحت نگهش داره، سایش اثری فرزنداش قطع نکند و خداوند میل محبتش به اسلام و به قرآن و به محمد صلی الله علیه و سلم بازم بیشتر بگرداند، زیرا واقعا دوستی محمد است صلی الله علیه و سلم. در حق برادر ما غیرت جان دعا میکنیم پروردگار جمیع مراد و مقصوداش حاصل بگردونه و خداوند فرزنداش هم مثل خودش محب بزرگ سازد. خب بعد یک دعای عمومی میکنیم، اما متاسفانه همه این چیزا را من خونده نمیتونم. دعا میکنیم که پروردگار مراد و مقصود بنده های مؤمن تا برآورده گردان، زیرا یگانه مقصود برای تو هستی، امیدی همه به توست.
ای خدای بزرگ، به شخصایی که به مشکلی ها گرفتار هستند، خواه مشکلی های اقتصادی باشد، خواه مشکلی های اجتماعی و عائلوی باشد، خداوند و جميع مشکلات چون رفع گردان، رزق روزی بنده های مؤمن فراخ و وسع ساز. در حق به فرزندان دعا میکنیم پروردگار صاحب فرزند صالح شان گردان. در حق او کسایی که پدر، مادر، برادر، فرزند خدا از دست دادیان دعا میکنیم که خداوند و رحمت و مغفرت شان کن و پروردگار در جواری رحمتی خش مستقر شان گردان. در حق او برادرایی که نیتی سفر دارند دعا میکنیم که پروردگار سفراشون به خطر و بازگشتن براشون نصیب روزی گردان. در حق محبوسات دعا میکنیم که خداوند و براشون آزادی هر چیز زودتر سریعتر نصیب روزی گردان. در حق طالب علم دعا میکنیم که پروردگار و براشون علم نافع، علم فایده بخش عطا فرما تا خدمت مسلمانان دیار انجام دهند. ربنا افتح بیننا